نقش ایرانی‌ها در ظهور. احمد ابن حنبل از راویان حدیث اهل سنت از پیامبر نقل میکنه که به زودی خداوند متعال اطراف شما را از عجم پر میکند. آنان همچون شیرانی هستند که اهل فرار نیستند. دشمنان شما را میکشند و از غنایم شما استفاده نمیکنند. این روایت به شیوه‌های مختلفی از حذیفه، سمرة ابن جندب، عبدالله ابن عمر از صحابه پیامبر نقل شده، ولی بیشتر مفسران اعتقادشون به اینه که این پیشگویی پیامبر درباره ایرانی‌ها در زمان ظهوره. ایشون ایرانی‌های آخر الزمان رو مردانی شجاع توصیف میکنه که از سر ایمان امام زمانشون رو یاری میکنن. اهل فرار از میدان جنگ نیستند و به طمع گرفتن غنیمت هم به جنگ نیومدن. اون حضرت همچین روزی رو میدیده که جوانهای ایرانی جدا از مرزبندی‌های خاکی برای حفظ حرم حق الهی و اهل بیت از جان و مال و خانواده خودشون میگذرن و هنگام ظهور به یاری امام زمانشون میرن.